گاهی وقتا خودت متوجه نمیشی ولی آدم‌ها کم کم احترامشون رو ازت میگیرن. نه چون آدم بدی هستی، نه. به خاطر یه سری رفتارهای کوچیک که هر روز انجامشون میدی و فکر میکنی طبیعی‌ان. اما ذهن آدم خیلی بیرحمه. خیلی زود قضاوت میکنه و خیلی زود ارزش گذاری میکنه. وقتی این رفتارها وارد شخصیتت بشه، حتی اگه آدم خوب و مهربونی باشی، باز هم احترام واقعی رو از دست میدی. توی این ویدیو 9 تا از این رفتارها رو بهت میگم و مهمتر از همه اینکه چطور میتونی درستشون کنی و احترام و اعتبارت رو برگردونی. دو مورد آخر رو حتما ببین، چون معمولاً همونا هستن که بی سر و صدا بدون اینکه بفهمیم ارزش ما رو کم میکنن. رفتار اول، همیشه تسلیم دیگران شدن. یکی از تلخ‌ترین واقعیت‌های روانی اینه که آدم‌ها به کسی که برای خودش ارزش قائل نیست، احترام نمیذارن. وقتی همیشه میگی باشه هر چی تو بگی، ذهن دیگران تو رو به چشم کسی میبینه که قدرت انتخاب نداره و راحت میشه کنترلش کرد. مثلا دوستت میگه کجا بریم؟ همیشه میگی هر جا تو راحتی. و کم کم توی ذهنش میشی آدمی که نظری نداره. اما کاری که میتونی انجام بدی اینه که فقط یک بار نظر خودت رو بگی. مثلا بگو من ترجیح میدم اینطوری انجامش بدیم. تو چی فکر میکنی؟ این لحن نه دعواست نه پرخاش. فقط یه جور اعلام استقلاله. همین یک بار که حد و مرزتو نشون بدی، تو رو دوباره تو چشم دیگرون قابل احترام میکنه. رفتار دوم، دیر رسیدن و بی احترامی به زمان دیگران. ذهن انسان زمان رو مساوی ارزش میدونه. وقتی دیر میرسی، حتی اگه 1000 بار بگی ببخشید، پیام درونی که منتقل میکنی اینه که وقت شما برای من مهم نیست. مثلا وقتی قرار کاری داری، تو هر بار نیم ساعت دیر میرسی. وقتی این تکرار بشه، شخصیت در ذهن دیگران بی‌نظم و بی‌مسئولیت ثبت میشه. اما کاری که میتونی بکنی اینه که قبل از حرکت 2 دقیقه فکر کنی. اگه الان حرکت کنم، چقدر طول میکشه تا برسم؟ و اگه میدونی دیر میرسی، فقط یه پیام کوتاه بده که من یکم دیرتر میرسم، شرمنده. همین احترام کوچیک باعث میشه آدم‌ها حس کنن تو براشون ارزش قائل شدی. رفتار سوم، زیاد توضیح دادن درباره خودت. وقتی مدام سعی میکنی توضیح بدی چرا فلان کارو کردی، چرا اینجوری شد یا چرا فلان تصمیم رو گرفتی، این پیام رو میدی که انگار دنبال تایید بقیه هستی. آدم‌ها به کسی که دائم خودش رو توجیه میکنه احترام نمیذارن. چون حس میکنن خودش هم به انتخاباش مطمئن نیست. پس لازم نیست همه چی رو توضیح بدی. یه جمله ساده و محکم کافیه. وقتی مختصر و مطمئن حرف بزنی، بقیه هم همونقدر مطمئن برخورد میکنن. رفتار چهارم، قول دادن و عمل نکردن. هیچی مثل قول شکستن احترام رو نابود نمیکنه. ذهن انسان اعتماد رو روی ثبات میسازه. وقتی یه بار قول میدی و انجام نمیدی، مغز طرف مقابل میگه نمیشه روی این آدم حساب کرد. مثلا میگی نگران نباش، من جمعه میام کمکت. جمعه میشه یا تو یادت میره یا حسش نیست. پس هر وقت خواستی قول بدی، یه ثانیه مکث کن. اگر 60% هم مطمئن نیستی، راحت بگو نمیتونم قول 100% بدم، ولی سعی میکنم. این جمله احترام میسازه، چون صداقت همیشه از قول الکی ارزشمندتره. رفتار پنجم، بیش از حد عذرخواهی کردن. عذرخواهی زیاد نوعی درخواست تاییده و ذهن آدم‌ها از آدمی که مدام خودش رو کوچیک میکنه فاصله میگیره. زیاد گفتن ببخشید یعنی من فکر میکنم تقصیر همه چیز با منه و این یعنی عزت نفس پایین. مثلا ناخودآگاه صحبت یه نفر رو قطع میکنی و 10 بار میگی ببخشید. اینجوری آدم‌ها فکر میکنن تو از خودت مطمئن نیستی.
کافیه وقتی لازم شد یک بار با صدای محکم بگی ببخشید حواسم نبود. با همین ساختار دو جمله‌ای هم احترام میگیری هم عزت نفس. رفتار ششم، غر زدن و شکایت دائمی. مغز ما نسبت به انرژی منفی حساسه. کسی که دائم شکایت میکنه و برای هر چیز کوچیکی غر میزنه، حتی اگه منطقی باشه، کم کم خسته کننده به نظر میرسه و آدم‌ها ازش فاصله میگیرن. چون آدم‌ها از انرژی منفی فرار میکنن. پس هر وقت خواستی شکایت کنی، قبلش یه جمله بگو. من الان چه کاری میتونم برای بهتر شدنش بکنم؟ اگه جوابی پیدا کردی، اقدام کن. اگر نه، حداقل غر نزن. رفتار هفتم، پرخاشگری و عجول بودن. رفتار پرخاشگرانه یا عجولانه احترام رو به سرعت نابود میکنه. ذهن انسان‌ها به آرامش و ثبات واکنش مثبت میده. مثلا در بحث‌ها فوراً داد میزنی یا حرف دیگران رو قطع میکنی. این رفتار باعث میشه دیگران کمتر بهت اعتماد کنن. سعی کن قبل از جواب دادن نفس عمیق بکشی، کمی صبر کنی و با آرامش پاسخ بدی. این کار هم احترامت رو حفظ میکنه و هم تصویر قوی‌تری از تو ایجاد میکنه. رفتار هشتم، دائم دنبال تایید دیگران بودن. وقتی نظر دیگران برات مهمتر از نظر خودت میشه، احترام واقعی رو از دست میدی. ذهن انسان به کسی که مستقل تصمیم میگیره و خودش رو تایید میکنه احترام میذاره. مثلا برای هر تصمیم کوچیک منتظر نظر همه هستی و بدون نظر کسی حرکت نمی‌کنی. پس هر بار خواستی از کسی تایید بگیری، اول از خودت بپرس من واقعاً چی میخوام؟ وقتی این سوال رو تمرین کنی و جواب بدی، کم کم ستون احترام درونیت ساخته میشه. رفتار نهم، حرف زدن پشت سر دیگران. این کار بیشترین ضربه رو به احترام میزنه. حتی اگه فکر کنی کسی نمیفهمه، اعتماد و احترامشون از بین میره. مثلا درباره همکار یا دوستت بد میگی و فکر میکنه کسی نمیدونه. اما روابط و انرژی اطراف تو رو خراب میکنه. پس سعی کن صادق باشی. وقتی شکایتی داری، با خود فرد صحبت کن. این رفتار نه تنها احترام تو رو بالا میبره، بلکه باعث اعتماد عمیق‌تر میشه. حالا نوبت توه. بگو از این نوع رفتار کدومش رو بیشتر تو زندگی تکرار میکنی؟ تو کامنت ها برام بنویس. شاید جواب تو شروع یه تغییر بزرگ باشه. اگه این ویدیو برات مفید بود، لایک و سابسکرایب کن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. یادت باشه احترام از خودت شروع میشه. وقتی برای خودت ارزش قائل باشی، دیگران هم مجبور میشن بهت احترام بذارن.